Hello. سلام. We are now into the final chapter in the Sermon on the Mount, which is Matthew chapter 7. الان توی آخرین بابی هستیم که معروف به موعظه بالای کوه، یعنی متی باب 7. So let's get straight into it. پس بیاین با هم مستقیم بریم و شروع کنیم. Verses 1 and 2. دعای اول متی باب 7 صفحه 1260. داوری نکنید تا بر شما داوری نشود. زیرا به همان گونه که بر دیگران داوری کنید بر شما نیز داوری خواهد شد و با همان پیمانه که وزن کنید برای شما وزن خواهد شد. Okay, so first of all, let's say what these verses are not saying. اول از همه بیان بگیم که این آیات در مورد چه چیزایی صحبت نمی‌کنه. These verses are not saying that we shouldn't recognize when other people are behaving badly. این آیات به ما نمیگه که نباید اصلا حتی رفتارهای بد دیگران رو حتی بخوایم تشخیص بدیم یا بخوایم اونها رو ببینیم. These verses are not saying we can't go to a brother or sister and say, I think you're doing wrong, maybe you should change. این آیات به هیچ وجه به ما نمیگه که اگر که نباید بریم به برادر یا خواهری اشتباهش رو بگیم و بهش بگیم که باید عوض کنی خودت رو. These verses don't mean that we just ignore everything everyone is doing and just don't say anything. این آیات به این معنا نیستش که باید کلاً هر اتفاقی بیفته اصلا کلاً بهش نگاه نکنیم، اهمیتی ندیم و اجازه بدیم هر چیزی که میخواد اتفاق بیفته. The Bible is very clear all throughout that we have a responsibility to each other. کتاب مقدس خیلی واضح در مورد این موضوع به ما گفته همیشه که ما نسبت به همدیگه مسئولیت داریم. That when people do wrong, we try and correct them in love and show them the right way. و به ما گفته که وقتی مردم اشتباهاتی دارن، خطاهایی دارن، باید بهشون اشتباهاتشون رو بگیم و بهشون با محبت راه درست رو نشون بدیم. So what are these verses saying? پس این آیات در مورد چی داره بهمون میگه؟ It's talking about judging in a bad way. داره در رابطه با قضاوت کردن و داوری کردن به روش بد صحبت میکنه. In a very unmerciful, impatient way. به روشی که بخوایم بیرحمانه و اینکه اصلا صبری به خرج ندیم این کار رو انجام بدیم. When you're almost just waiting for someone to do something wrong so you can say, look at that, you're bad, you're bad. یا اینکه همش منتظر باشیم یه نفر یه کار بدی انجام بده که ما بریم بهش بگیم که نگاه کن چه کار بدی انجام دادی، تو آدم بدی هستی. You have a very mean, judgmental spirit. و کاری که داریم میکنیم یک قضاوت معناداریه، یعنی هدفمون از قضاوت اینه که فقط از طرف انتقاد کنیم و اون طرف رو پایین بکشیم. Maybe you've met people like that. احتمالاً شماها هم آدمای این چنینی دیدید. The kind of person who never has a good word to say about anyone. آدمی که هیچ وقت هیچ کلمه خوبی برای گفتن در موردش کسی نداره. They're always saying, oh, this person is bad, they did this, they did that. همش میاد در مورد بدیهای آدم‌ها میگه. این آدم این کارو بدو کرد، این آدم اون کارو بدو کرد. That's the type of person Jesus is saying we shouldn't be. اینجا عیسی مسیح داره میگه که ما نباید یک چنین انسانی باشیم. And he says if you judge others like that, that's how you'll be judged. و داره میگه که اگر شما اینطور دیگران رو داوری کنین، همینطور هم مورد داوری قرار داده میشید. God will look at you and say, well, this is a very nasty person. Then they've never shown on any mercy. اگه تو این کارو بکنی خدا به تو نگاه میکنه و میگه که تو آدم بدی بودی و هیچ وقت هیچ رحمتی رو به دیگران نشون ندادی از خودت. Why should I show them mercy? من چرا باید به تو رحیم باشم و رحمت کنم بهت؟ And Jesus shows this an example of this in verses 3 to 5. و عیسی تو آیات 3 تا 5 میاد یک مثالی از همین قضیه رو بهشون نشون میده. چرا پر کاه را در چشم برادرت میبینی اما چوبی که در چشم خود داری غافلی؟ اما از چوبی که در چشم خود داری غافلی. چگونه میتوانی به برادرت بگویی بگذار پر کاه را از چشمت به در آورم حالان که چوبی در چشم خود داری؟ ای ریاکار، نخست چوب را از چشم خود به در آر، آنگاه بهتر خواهی دید تا پر کاه را از چشم برادرت بیرون کنی. He says, imagine how stupid you would look. میگه که تصور کن که چقدر احمقانه میتونی باشی. If someone has a speck of dust in their eye and you've got a big piece of wood sticking out of yours. چقدر بد میتونی ببینی وقتی خودت یک چوب بزرگی تو چشمت داشته باشی و بخوای یک خار کوچیکی رو، یک پر کوچیکی رو از چشم برادرت ببینی و بخوای در بیاری.
and you say, "Oi, you get that speck of dust out of your eye." و فکر کن که خودت با وجودی که چنین چیزی رو داری بیای به اون طرف بگی که تو یه پر کوچیک تو چشمته. I'll take it out for you. I'll be the good one. من اون رو برای تو بیرون میارم. من آدم خوبی میشم و اون کار برات انجام میدم. That's how we can act if we are focusing on other people's faults and never thinking about ourselves. اگر ماها هم همیشه به خطاهای دیگران توجه کنیم و بدیهای خودمون رو به چشم خودمون نیاد، دقیقا ما هم همینطوری داریم بد رفتار میکنیم. If we're honest with ourselves, we know that we do lots of bad things. اگر با خودمون صادق باشیم، هممون میدونیم که کارهای خطای زیادی تو زندگی کردیم و میکنیم. We know how many times we fail. و هممون میدونیم که چند بار تو زندگی خطا داشتیم. That's why Jesus says, take the plank out of your eye, then you can take the speck of dust out of his eye. واسه همینه که عیسی میگه که اول اون چوبی که تو چشم خودت هست رو بیرون بیار تا بتونی پر کوچیکی که تو چشم شخص دیگه هست رو ببینی و بتونی بیرون بیاری. He doesn't mean that we never correct someone or tell them what they are doing is wrong. عیسی با این حرف به هیچ وجه به این معنا به این حرف اشاره نمیکنه که ما نباید دیگران رو اصلاح کنیم یا خطاهاشون رو به دیگران بهشون بگیم. He means that first of all we look at ourselves and realize how much wrong we do. بلکه داره به ما میگه که اول باید به خودمون نگاه کنیم. اول باید تشخیص بدیم که چقدر کارهای خودمون خطاست. Then when we want to help people, we won't be unmerciful, we won't be proud, we won't be rude. در این صورت وقتی میخوایم به دیگران کمک کنیم به خاطر اینکه خطای خودمون رو هم شناختیم و میدونیم، دیگه بی‌رحمانه با دیگران صحبت نمی‌کنیم یا بی احترامی نمی‌کنیم و بد رفتاری نمی‌کنیم. We will try and help them to correct themselves in love. بلکه تلاش می‌کنیم که اونها رو با محبت اصلاح کنیم. And that's what we should do when we're correcting others. It should be in a humble spirit with love. پس هر وقت که میخوایم خطاهای دیگران رو اصلاح کنیم، باید همینطور رفتار کنیم. باید فروتنانه این کار رو انجام بدیم و با محبت این کار رو بکنیم. But Jesus says there's also times when we shouldn't correct. و عیسی مسیح میگه که زمانهایی هم هستش که نباید این کار رو انجام بدیم. It's in verse 6. تو آیه 6 گفته: آنچه مقدس است به سگان مدهید و مرواریدهای خود را پیش خوکان میندازید، مبادا آنها را پایمال کنند و برگردند و شما را بدرند. He says you wouldn't give holy good things to dogs, would you? میگه که شما مطمئناً یه چیز مقدس و پاک رو به یه سگ نمیدید. And you wouldn't take great expensive pearls and throw them to pigs. و مطمئناً یک مروارید خیلی ارزشمند و قیمتی رو جلوی خوک نمیندازید. He says they'll trample them, then they'll turn and damage you. و میگه که خب اونو پایمالش میکنن، لهش میکنن، بعد برمیگردن به تو هم صدمه میزنن. He's saying there's a time when we should recognize a situation and maybe not give forth correction. داره اینجا در مورد این میگه که یک زمانی وجود داره که باید اون رو تشخیص بدیم و توی یک جاهای خاصی دیگه نباید ما ادامه بدیم. We try and preach the gospel to everyone. ما همیشه تلاش میکنیم تا انجیل رو به همه بشارت بدیم. We try and correct people and turn them to the way of Christ. تلاش میکنیم که به درستی مردم رو از خطاهاشون اصلاح کنیم، اونها رو به سمت مسیح برگردونیم. But you might come across someone who rejects the gospel and is mocking it. ولی ممکنه به افرادی بر بخوریم تو زندگی که عیسی رو اصلا رد میکنن یا حتی مسخرش میکنن. They're not interested in God or Jesus at all. مثلا علاقه‌ای به خدا و عیسی ندارن. He's saying you don't go up to them and start trying to turn them onto the right way. They'll just cause problems. They might even attack you. و میگه مطمئنا نمیتونی چنین آدمی رو اصلاح کنی یا بخوای بهش محبت کنی. این چنین آدمی برمیگرده و به خودت حمله میکنه و بهت ضرر میرسونه. If there is someone who's just going to mock when you try and correct them, it's more profitable just to leave them alone and focus on better things. اگر کسی رو داریم اصلاح میکنیم یا بهش کمک میکنیم که خودش رو از خطاش اصلاح کنه که طرف علاقه‌ای به این کار نداره یا مسخره میکنه، خیلی بهتره که اصلا اون طرف رو بیخیال شیم، ولش کنیم و به سمت کسی دیگه ای بریم. Now we don't use that as an excuse not to preach the gospel. این موضوع رو بهونه قرار نمیدیم هیچ وقت که بگیم به طرف انجیل رو بشارت نمیدم. But we know how to recognize when someone is very opposed to the gospel and we can just leave them. ولی باید این رو درک کنیم که چطور یک شخصی مخالف انجیله و اونجاست که باید دیگه اون شخص رو رها کنیم. So those 6 verses together show us how we can correct people in the right way
at the right time. پس این 6 آیه داره به ما یاد میده که چطور به روش درست و در زمان درست دیگران رو از خطاهاشون اصلاح کنیم و بهشون کمک کنیم. The next few verses talk about prayer and asking God for things. توی آیات بعدی داره در مورد دعا کردن و اینکه از خدا بخوایم خواسته هامون رو بطلبیم میگه. Verses 7 and 8. تو آیات 7 و 8 میخونیم: بخواهید که به شما داده خواهد شد، بجویید که خواهید یافت، بکوبید که در به رویتان گشوده خواهد شد، زیرا هر که بخواهد به دست آورد و هر که بجوید یابد و هر که بکوبد در به رویش گشوده شود. Very simple. He says, ask and knock. خیلی ساده داره بهشون میگه که بخواین، در رو بکوبید. Everyone who asks or who knocks will be answered or get what they asked for. هر کسی که بخواد و طلب کنه اون چیزی رو که میخواد بهش میرسه، یا اگر دری رو بزنه اون در براش باز میشه. And as we'll see in the next few verses, he's talking about praying to God. و حالا همونطور که تو آیات بعدی خواهیم دید داره در مورد دعا کردن به درگاه خدا میگه. Now, praying to God isn't just about asking for things, but there are times when we do want to ask God for things. میدونیم که دعا کردن فقط تو خواسته هامون رو از خدا خواستن و نیاز هامون از خدا خواستن خلاصه نمیشه، ولی یک زمانهایی هم هستش که تو دعاهامون یه سری نیاز هامون از خدا میخوایم. And Jesus here gives us confidence that God will hear and respond. و اینجا عیسی داره به ما این اطمینان رو میده که خدا دعاهای ما رو میشنوه و پاسخ میده. Verses 9 to 11. آیت 9 تا 11 رو میخونیم. کدام یک از شما اگر پسرش از او نان بخواهد سنگی به او میدهد، یا اگر ماهی بخواهد ماری به او میبخشد؟ حال اگر شما با همه بدسیرتیتان میدانید که باید به فرزندان خود هدایای نیکو بدهید، چقدر بیشتر پدر شما که در آسمان است به آنان که از او بخواهند هدایای نیکو خواهد بخشید. So, some of you might be parents. بعضی از شماها ممکنه فرزندی داشته باشید. If your child asked you for bread, you wouldn't give them a snake. مطمئنا شماهایی که پدر و مادر هستین و بچه دارین، اگر بچه‌تون نون بخواد هیچ وقت بهش یه مار نمیدید. It's very obvious. یه چیز خیلی معلومه. People want to give their children good things. منظور اینه که همه آدما میخوان به بچه‌هاشون بهترین چیز رو بدن. And he says, look, you are not as good as God. و بعد داره مقایسه میکنه، میگه شماها به عنوان یه پدر یا مادر به خوبی خدا نیستین. He says, you human beings are evil compared to God. شماها انسانین و انسانها همه در مقایسه با خدا شریر و بدن. But if you will give good things to your children when they ask, of course God will. و مقایسه میکنه و میگه که شماهایی که انسانین و بدین بهترین چیز رو اگر به فرزندانتون میدین، مطمئنا خدایی که یه پدر خوبه بهترین چیزها رو به ما میده اگر ازش بخوایم. Now he doesn't mean that we can ask God for whatever we want and God will give it. این معنی نیستش که هر چی که دلمون بخواد و میتونیم از خدا بخوایم خدا هم بهمون میده. Like an easy life, a big house, a good job. مثل یه زندگی ساده، یه ماشین خوب، یه خونه خوب. Remember the lessons we looked at previously in the Sermon on the Mount. یادتون ما یاد بیارین درسایی رو که توی اوایل همین موعظه بالای کوه تو ویدیوهای قبل با هم خونده بودیم. About not wanting lots of things, but just wanting to focus on God's kingdom. اینکه نباید چیزهای زیادی رو از خدا طلب کنیم، بلکه باید حواسمون به پادشاهی خدا باشه و خودمون رو متمرکز پادشاهی خدا کنیم. In fact, God and Jesus said that having lots of things is actually not a good thing because it distracts you from God. در حقیقت خدا عیسی به ما میگن که داشتن چیزهای زیاد تو زندگی خوب نیست، بلکه میاد حواس ما رو از خدا و پادشاهیش پرت میکنه. So here Jesus is saying God will give you good things when you ask for them. پس اینجا عیسی داره میگه که شما وقتی که از خدا چیزی رو طلب میکنی، خدا چیز خوبی رو به شما عطا میکنه. So what are these good things? این چیزهای خوب چیا هستن؟ Patience, صبور بودن، forgiveness, بخشیدن، a kind heart, یک قلب مهربون داشتن، a good spirit, یک روح و یک انگیزه درست داشتن، wisdom, حکیم بودن، knowing God better, knowing Jesus better. شناختن بهتر خدا و عیسی. Any true disciple wants these things desperately. هر شاگرد واقعی میخواد که اینها رو داشته باشه و بی‌صبرانه در انتظار اینه که به اینا برسه.
And Jesus says, well, ask God for them. عیسی هم داره میگه که خب اگر اینها رو میخوای از خدا طلبشون کن. It doesn't mean that God will suddenly click his fingers and make you very wise or very loving. به این معنی نیستش که وقتی بخوای از خدا همون لحظه با یه بشکن زدن تو رو به یه آدم حکیم و یه آدم خوب تبدیلت میکنه. We work on that ourselves by studying the word, by praying, all these sorts of things. ما خودمونیم که باید کار کنیم، باید تلاش کنیم تا به اینا برسیم، با خوندن کلام، با مطالعه کردن و رشد کردن تو این مسیر. But Jesus says, if you want those things, then while you're doing this, ask God for help and he will help you. و عیسی میگه که اگر تو اینها رو میخوای و داری برای رسیدن بهش تلاش میکنی، از خدا طلب کن و خدا هم تو این کار بهت کمک میکنه. So let's all of us start praying to God for all these good spiritual gifts. پس بیاین هممون این کار رو بکنیم. ما هم برای اینکه بخوایم چنین چیزهای خوبی رو داشته باشیم دعا کنیم و از خدا طلبش کنیم. And doing everything we can to develop ourselves spiritually. و تمام تلاشمون رو بکنیم که خودمون رو از نظر روحانی تقویت کنیم و رشد بدیم. So finally in this video, verse 12. آخرین آیه این ویدیو رو با هم میخونیم، آیه 12. پس با مردم همان گونه رفتار کنید که میخواهید با شما رفتار کنند. این از خلاصه تورات و نوشته های انبیا. And this summarizes a lot of what he's said in the previous chapters. همین داره خیلی از اون چیزهایی رو که توی بابهای قبل از این داشته میگفته توی این آیه خلاصه کرده. He's told them lots of ways how to act and how to treat people. بهشون در مورد راه‌های مختلفی که چطور باید رفتار کنن، چه کارهای انجام بدن، بهشون آموزش داده بود. But he says you can sum up all this teaching in this one expression. ولی الان داره بهشون میگه که همه اون چیزایی که بهتون یاد دادم و میتونی فقط توی همین یه جمله خلاصش کنی. And in fact, all of the laws in the Old Testament and everything the prophet said can be summarized as well. و در حقیقت تمامی اون تورات و تمامی اون شریعتی که داده شده بود و حرفای انبیا هم تو همین خلاصه میشه. He simply says, treat other people the way you want to be treated. این جمله‌ای که همه چیز توش خلاصه میشه اینه که همون طوری با دیگران رفتار کنید که میخوان دیگران با شما رفتار کنن. You want to be treated with kindness and patience. مطمئناً میخواین که همه با شما با مهربونی و با صبر رفتار کنن. You want people to help you when you're in trouble. و مطمئناً میخوای وقتی تو مشکل هستی مردم بهت کمک کنن. You don't want people to be nasty or cruel to you. هیچ وقت نمیخوایم کسی نسبت به ما ظالم باشه، رفتار بدی داشته باشه. You want people to correct you when you're going the wrong way. مطمئناً هممون میخوایم وقتی توی مسیر اشتباه هستیم دیگران بیان و ما رو به مسیر درست برگردونن. So he says to all of us, we know how we want to be treated. پس میگه که همه ماها میدونیم که دوست داریم دیگران با ما چطور رفتار کنن. And he says, so go and treat other people exactly in that way. پس میگه که شما برو همین طوری با دیگران رفتار کن. And all the laws and commandments of God can pretty much be summed up in that statement. و تمامی اون شریعتی که خدا داده بود تو عهد عتیق، همه حرفایی که انبیا زده بودن، همشون تقریبا میتونه تو همین جمله خلاصه بشه. These laws and commandments about how we act towards other people. اون قوانین و فرامینی که در مورد رفتارهای ما در رابطه با آدمهای دیگه میگفته. And that is the end of this section in the Sermon on the Mount. این انتهای این بخش در موعظه بالای کوه هستش. Next video we'll look at the final part of chapter 7. توی ویدئوی بعدی بخش آخری که همینجا هست در ادامه که موعظه بالای کوه هست رو با هم میخونیم و تموم میکنیم. But for tonight, this video, let's just finish on that idea. ولی توی این ویدیو بیاین بر روی این ایده، بر روی این موضوع فعلا تمرکز کنیم و حواسمون بهش باشه. Treat other people how you want to be treated. و اونم اینه که همونطوری که میخواین مردم با ما رفتار کنن با دیگران رفتار کنیم. Thank you very much. ممنون.